أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پس از سپاس و ستایش بیشمار پروردگار رب العالمین و درود و سلام بیشمار بر حبیب رب العالمین خاتم الانبیاء و المرسلین محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. انشاءالله این موضوع ما و شما در بیان فضیلت قربانی است که امروز ما و شما در بهترین روزا قرار داریم که در پیش ما یکی از بهترین ایام روزهاست که روز عید قربان است. در این دهه اول ماه ذوالحجه هم قرآن هم احادیث بسیار درباره فضیلتش صراحتاً بیان میکنند که در این دهه اول ذوالحجه اعمال صالح، اعمال نیک در نزد الله سبحانه و تعالی محبوبتر از دیگر روزها هستند که در اون روزها اعمال شایسته و خوب انجام داده می شود. یکی از بزرگترین عبادت چی است؟ قربانی است که در روز عید قربان و بعد از عید قربان انجام میگیرد. درباره همون انشاءالله صحبت میکنیم. اصلا قربانی کردن این در طول تاریخ بود که الله سبحانه و تعالی در قرآنش در کلام پاکش میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولکل امة جعلنا منسکا لیذکروا اسم الله علی ما رزقهم من بهیمة الانعام. یعنی برای هر یک امت، یعنی از امت پیش از ما و شما امت محمدی علیه السلام، یعنی بر تمام امتها، بر تک تک امتها الله سبحانه و تعالی برای اونها قربانی قرار داده بود. که بندگان الله سبحانه و تعالی به سبب وسیله قربانی به الله سبحانه و تعالی نزدیک میشد. که در باره اولین بار فرزندای حضرت آدم علیه السلام قابیل و حابیل قربانی کردند که الله سبحانه و تعالی در کلام پاکش میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم واتل علیهم نبأ آدم اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر الى آخره. یعنی اینجا الله سبحانه و تعالی میفرماید بیان کن قصه فرزندای آدم علیه السلام که یعنی همون قابیل و حابیل هستن زمانی قربانی کردن. اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما، از یک فرزند آدم علیه السلام قبول شد، از دیگریش قبول نشد. که در آخری همین آیه مبارکه سببش الله سبحانه و تعالی بیان میکنه که سبب این که قبول نشد قربانی قابل این بود که یعنی که انما یتقبل الله من المتقین، اعمال صالح عبادت به خصوص قربانی الله سبحانه و تعالی از بندگان متقیش قبول میکنه. اون بندگانی که از الله میترسند، با الله اخلاص و محبت دارن. بنابر همین از قابل قبول نشد و اصلا پایه اساسی که این قربانی در روز عید قربان صورت میگیرد همون تاریخ پدر امت اسلامی
ابراهیم علیه السلام است که ما و شما با مکرر شنویدگیم تاریخ شد. در سوره مبارکه صفات صحبت میکنه الله سبحانه و تعالی در بیان قربانی که ابراهیم علیه السلام خواب میبینه که فرزند لحد جگرش قربانی کرده است. یعنی خواب انبیا و یا وحی بده. نهایتا کوتاه صحبت بکنیم چون قضیه را همه ما شما میدونیم که الله سبحانه و تعالی فلما اسلم و تله للجبین، زمانی که تسلیم شدند هم ابراهیم السلام هم اسماعیل السلام برای قربانی که الله سبحانه و تعالی فرمود فدیناه بذبح عظیم، یعنی که در آخر کار الله سبحانه و تعالی دستور داد کارچه را که کارچه اسماعیل السلام نبرد، در عوضش الله سبحانه و تعالی گوسفند فرستاد تا به جای اسماعیل علیه السلام قربانی شود. علما برای حکمتش حکیم ترمذی میفرماید که حکمت قربانی چیست؟ این خیلی صحبت میکند که یعنی انسان زمان گناه میکند مستحق آتش جهنم میشود، اما با سبب قربانی الله سبحانه و تعالی وی نجات میدهد. یعنی اصلا همه ما و شما و تمام مسلمین که عید میگیریم روز عید قربان همین است، یعنی که تسلیم به فرمان الله سبحانه و تعالی و اخلاص و محبت برای الله سبحانه و تعالی که حکیم ترمذی میفرمایند که اینجا امت اسلامی خداوند رحم کرد، یعنی با سبب قربانی کردن به الله سبحانه نزدیک می شود و گناهانش بخشیده می شود، یعنی از آتش جهنم نجات پیدا می کند. که درباره حکم قربانی چه حکم دارد قربانی؟ جمهور سنت مؤکد می، اما در نزد ما مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه این واجب است. چونکه الله سبحانه و تعالی در سوره مبارکه کوثر میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فصل لربک وانحر، اینجا خداوند دستور امر میکند که فصل لربک وانحر، یعنی برای پروردگار نماز و قربانی بکن. اینجا امر است، دستور میدهد. همین خیلی در دیگر حدیث مبارکش پیغمبر خدا علیه السلام میفرمایند که من کان له ساعة ولم یضحی فلا یقربن مصلانا، هر کس که توان قدرت قربانی داشته باشد اما اگر قربانی نکنه، یعنی که فلا یقربن مصلانا، نزدیکی به عیدگاه ما نشود، یعنی که به نماز عید قریب نیاید. مثلا این تهدید است. همین خیلی در دیگر حدیثش پیغمبر ما علیه السلام میفرمایند که قال یا ایها الناس ان علی کل اهل بیت فی کل عام اضحیه، ای مردم برای هر اهل بیت در هر سال اضحیه است، یعنی قربانی کنند. همین خیلی وقتی که ما نظر بکنیم به تاریخ و پیغمبر علیه السلام، پیغمبر دلسوز مهربان ما و شما هر سال قربانی میکردن و تشویق به قربانی میکردن، تا حتی با یک گوسفند هم اکتفا نمیکردن، بلکه دو گوسفند در راه خدا قربانی میکردن. ابو هریره رضی الله عنه حدیث روایت میکنند که
ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أقرنين أملحين أحدهما عنه وعن أهل بيته والآخر عنه وعن من لم يضحي من أمته. یعنی پیغمبر علیه السلام قربانی میکردن، اضحیه میکردن دو گوسفند را. هر سال دو گوسفند نر سفید شاخدار در راه خداوند قربانی میکردن و یکی از اینها با نیت قربانی برای خود و با اهل بیتش بود و دیگرش برای تمام امت اسلامی، برای تمام موحدان. همین خیل در آخرین حج که به نام حجت الوداع است، یعنی آخرین حج که پیغمبر ما علیه السلام حج کردن و بعد از اون رحلت کردن از دنیا، 100 شتر قربانی کردن. تصور 100 شتر 63 تاش با دست این برای خودش ذبح کردن، گردنوش گرفتن و باقیش برای حضرت علی رضی الله عنه امر کرد، دستور کرد که باقیش خود یعنی ذبح کرد. همین خیلی حدیث است در بیان فضیلتی همین قربانی کردن که میفرماند پیغمبر خدا علیه السلام ما عمل آدمی من عمل یوم النحر احب الى الله من ارحاق الدم. هیچ عمل یعنی که محبوبتر نزد الله سبحانه و تعالی که فرزند آدم انسان انجام میده روزی عید قربان از ریختن خون قربانی نیست. یعنی که محبوبترین اعمالی که روز عید قربان بنده الله انجام میدهد این ریختن خون از قربانی کردن است که الله سبحانه و تعالی بسیار دوستش می‌دارد. انها لتأتی یوم القیامه بقرونها و اشعارها و اضلافها، که همین قربانی در روز قیامت با تمام اجزای بدنش میآید، یعنی ثواب ثمرش میگیره انسان. انها لتأتی یوم القیامه بقرونها و اشعارها و اضلافها، یعنی که با تمام وجودش، با تمام اجزای بدنش میآید، با تمام یعنی شاخوش، با تمام تک تک موی بدنش، با پاهاش، با پنجه‌های پاهاش، یعنی تمام ثواب ثمرش در اعضا و برابر تک تک موی و اجزای بدن قربانی برای صاحب قربانی ثواب ثمره پاداش میرسه، حسنه میرسه. و این الدم لیقع من الله بمکان قبل ان یقع من ارض. پیش از این که خون قربانی در زمین بچکد در مکان نزد الله، یعنی که خداوند قبولش میکنه، سرعت قبول میکنه قربانی را. پیش از این که خون قربانی به زمین بچکد، الله سبحانه و تعالی همین قربانی بندگانش قبول میکنه، با سرعت قبولش. در ادامه حدیث میفرمایند پیغمبر صلی الله علیه و که فطیب بها نفسها، یعنی با قربانیتون تو شما خوشحال و خرسند باشه، خرسندی بکنید. وقتی ما شما نظر میکنیم یعنی جایگاه قربانی را، یعنی قربانی در برابر نماز ما بگه که در سوره مبارکه کوثر که تلاوتش کردیم که الله سبحانه و تعالی فرمود فصل لربک وارحم، که نماز و برپا برای الله، برای پروردگار و برای پروردگار قربانی انجام بدید. یعنی نماز و قربانی برابر است. یا که در سوره انعام میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. اونجا هم نگاه میکنیم نماز و قربانی برابر هستند.
ردیف میان در آیات قرآن که الله سبحانه و تعالی میفرماید کل این صلاتی، بگو نماز من و قربانی من و حیات من و ممات من و مرگ من همه برای یک پروردگار رب العالمین هستند. یعنی درجات بالای داره قربان. الله سبحانه و تعالی دوست داره قربانی را. یک قضیه به یاد اومد، جا داره که باید صحبتش کنم. تقریبا یک هفته پیش یک نفر نزد ما اومد که رقیه‌اش بخونیم، بیمار بود. وقتی که صحبت کردیم سبحان الله، بعضی انسان ها خودش را ملا میگیرن، قوری میگیرن، در خونه قوری نیستن. پیش یک نفر رفته که انا رقیه‌اش بخونن. چقدر ما و شما میدونیم که قرآن از همه طرف رحمت است برای مسلمان ها. از این دروازه شفا هم هست که الله سبحانه و تعالی در قرآن در تنزیل میفرماید که قرآن شفا است برای مؤمن ها. و ننزل من القرآن ما هو شفاء و رحمت للمؤمنین. این خواهر عزیز صحبت میکنه، پیش همون مقصد قوری رفتم که تا رقیه‌ام بخونم تا شفا بیام. وقتی من سوال کردم چه خیلی نهایتا نعوذ بالله کوتاه کرده صحبت بکنیم. یعنی وقتی که قوری نمیتونه جین برآوردن، جین دستورش میده که اگر تو گوسفند دیگری در پیش من قربانی کنی برای من میبرم. نعوذ بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. این خودش انسان از دایره اسلام میبره، خارج میشه. شرک. قربانی فقط برای الله، عبادت فقط برای الله. چخیلی که الله سبحانه و تعالی در انسان برای انعام فرمود قل این صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. بگو نماز من، قربانی من، یعنی حیات من، مرگ من، تمام اعمال من خاطر الله سبحانه، فقط برای الله یگانه به همتاست. که در صدر اسلام مشرکین قریش به خاطر بتاشون قربانی میکردن. نعوذ بالله، این شرک بود. الله سبحانه تعالی این رد نکنه. متاسفانه در زمان ما و شما هنوز همین در کشورهای ما و شما این کار شدگی است. یعنی قربانی فقط به خاطر الله، برای الله سبحانه تعالی باید صورت بگیره. خب برای چه شخص قربانی واجب می شود؟ هر کس که اگر که شرط قربانی این است که اول انسان مسلمان باشه، بالغ باشه، توانگر باشه، نصاب مالیش به حد نصاب رسه، آزاد باشه، مقیم باشه، مسافر نباشه. اما مسافر اگر که بکنه قبول می شود، اما واجب در گردنش نیست. مقیم انسان واجب می شود. او توانگری، یعنی اینجا نصاب شرط است. یعنی که هر کس، اگر هر انسانی که اگر توانگری، یعنی که پول یا که 85 گرم نقره داشته باشد، یا که پولش داشته باشد، یا 595 گرم نقره، یا بعضی 600 گرم نقره داشته باشد، یا که پولش داشته باشد، که ای حاجت اصلیش زیاد باشد. حاجت اصلیش همون جای داشتن جای خوب است، خرد خوراک است، پوشاک هست، برای طبابت هست ذخیره‌اش. یعنی برای هر انسانی که زکات فرض است، نصاب مالی دارد، برای انسان واجب است که قربانی بکنه نزد ما، نزد مذهب ما. انسان قرضدار هم واجب نیست. اما امروزه بسیاری مردم ما تا حتی تمام خطا نمیکنن، بسیاری مول
تاجران قرضدار هستند، یعنی پول دارن در ابرات هستند اما قرض این قرض حساب نمیخوره چون که شرایطش داراییش بسیار است. همه از اینش قرض میگیرن، یعنی که ابرات میتین این داخل نمیشه قرض. اون قرض انسانی که کمبغل فقیر مسکین است برای شرط نیست، واجب نیست که قربانی بکنه. اما از کدوم حیوانات باید انسان قربانی بکنه؟ اون شتر است، گاو است، گوسفند است، بوز است. از همین 4 حیوان قربانی صحیح درست میگیرن. بغیر اینها درست نمیشه. از پرنده و از مرغ، از دیگر اگر پرنده و اگر حیوان اگر قربانی کند قربانیش درست نمیگه، جایز نمیشه. از همین 4 نوع حیوانات درست میشه. اینجا سین شتر باید 5 ساله باشه، 5 ساله با گاو 8 ساله باید بالا باشه، بز 1 ساله، گوسفند 1 ساله. گوسفند از اگر فردی بز بالا باشه 6 ماه هم بالا باشه، 3 سالش هم درست میشه قربانی. اما قربانی انسان کوشش کنه یعنی سالم، یک حیوان سالم به نقصه به عیب جدا کنه، تربیت خوب در راه خداوند بالا صدقه بکنه. اما اگر حیوانایی که معیوب باشد، مثلا نابینا باشد، کور باشد، یا چشمش کور باشد، یا لنگ باشد، یا دم به گوش نداشته باشد، یا که دم به گوش بسیارش بریدگی باشد، یا کسلی باشد، یا خرابی بد باشد، اینا درست نمیگیرند وقت قربانی، جایز نمیشوند. یا هر کسلی داشته باشه که بر گوش تأثیرش برسونه، اینها قربانی جایز نمیگیرند، درست نمیشه. زمان قربانی بعد از عید، بعد از خواندن نماز عید شروع میشه. روز عید بعد 3 روز بعدش، بعضیا 2 روز بعد از ایام تشریق میگن، تا غروب آفتاب است، تا ششتن آفتاب است. یعنی هر کس اگر بعد از اینها قربانی کند یا که پیش از نماز عید قربانی کند، قربانیش درست نمیگیرد، جایز نمیشه. باید پیغمبر خدا علیه السلام میفرمایند هر کس پیش از عید، اگر پیش از نماز عید، پیش از خواندن نماز عید اگر قربانی کند، باید قربانیش عیاده کند. از اول بعد از گذاشتن خواندن نماز عید دوباره ذبح بکنه، یعنی گوش میشه، قربانی نمیشه. اما کسانی که زندگی در روستاهای از شهرها، ایده‌ها خیلی دور زندگی میکنن که در نماز جمعه و نماز عید برپا نمیشه، اونها از روز عید میتونه که امروز بعد از برآمدن آفتاب قربانی بکنن. اما در جای ما در امریکا و در آسیا و در ازبک تاجیکستان مثلا درست نمیشه مگر بعد از خواندن و برپا کردن نماز عید قربان. اینجا نیت بسیار مهم است که نیت انسانی که قربان میکنه فقط به خاطر الله سبحانه و تعالی باشه، به خاطر گوشت نباشه. بعضی علما میگن که اگر هر کس که نیتی در مثلا در شتر میتونه که 7 نفر یا که در گل میتونه که 7 نفر شرکت بکنه، هر نفر انسان باید نیت خالص به خاطر الله، به خاطر قربانی باید باشه، به خاطر گوشت باید نباشه. اما کسانی که توانایی قربانی کردن دارند، اونها باید از روز اول ماه ذوالحجه تا قربانی کردنشان باید یگان موهای بدنشان کوتاه یا که نتراشد یا که ناخناش نگیرد، یعنی تشبیه به اون حاجی میشود، حاجی میکنند. چون حاجی وقت احرام میبنده تو زمان از احرام برآمدنش این کارو ممکن نیست. یعنی حاجی ها در حج در خانه الله این کارو میکنند و غیر حاجی ها در غیر خانه، یعنی در غیر خانه الله در کعبه، یعنی تشبیه به اونها میکنند.
یعنی هر کس که قدرت و توانی و نیتی که قربانی دارد باید از همین روز اول شد. روز اول ماه ذوالحجه هست باید ناخونا موهاش نگیرد، چون که پیغمبر خدا علیه السلام نهی کردن. عن ام سلمة رضی الله عنها ان النبي صلی الله علیه وسلم قال اذا دخلت العشر، زمانی که 10 روز در آید، یعنی 10 روز اول ماه ذوالحجه که این روز اول شست، و اراد احدكم ان يضحي فلا يمس من شعره و بشره شيئا. یعنی زمانی که 10 اول روز یعنی که ماه ذوالحجه در آید، هر کس اگر از شما نیت قربانی داشته باشد هیچ موهاش، بدنش و نخونش کوتاه نکند یا که موهاش نتراشد. یعنی پیامبر خدا صلی الله علیه و آله نهی کردن از این کار. این آداب و رسومش است. یا کسی که مثلا اول قدرت نداشت بعد قدرت توان پیدا کرد، مثلا از اولی روزی ماه ذوالحجه گذشت، یا روز 2 روز 3 روز 4 روز 5 روز، بعد توان قدرت مالی پیدا کرد، نیت کرد مثلا که قربانی میکنه، از همون روز دیگه موهاش یا که ناخنش کوتاه نکنن. این آداب رسوم قربانی است. و دیگر آداب رسومش این است که در زمان قربانی کردن، ذبح کردن حیوان، این انسان اگر که توانش باشه خودش با دست خودش ذبیحه‌اش قربانی بکنه. اما اگر که نتونه یا که شرایط نباشه میتونه دیگر کس امر بکنه و کی بگذاره دیگر کس از تن این قربانی بکنه. اما بهترینش این است که انسان با دست خودش قربانی خودش ذبح کنه. و دیگرش این است که قربانی طرف قبله بگردانه و بعد از این به نام الله سبحانه و تعالی قربانیش ذبح کنه. بسم الله الله اکبر. بعد شاهرای گردنش میزنه. بعد از این قربانی کرد انا دعا بکنه و در درگاه الله سبحانه و تعالی قربانیش الله سبحانه و تعالی قبول بگردانه. چقدر در حدیث مبارک میاد که پیغمبر خدا سلام همین کار رو انجام دادن. بعد دیگری که خطا هستن در بسیار مردم و شما خطا میکنن این است که وقتی قربانی میکنن حیوانات در پیش دیگر حیوانات ذبح میکنن. در پیغمبر تقلید رو معن کرده. اسلام سبحان الله اینقدر موظف میکنه مسلمان که دین حق است، یعنی تو حتی اذیت آزار اصلا حیوان معن میکنه. یعنی این وقتی که گوسفند، بز، گاو، شتری که در پیش چشم دیگر حیوانات ذبح میشوند این اذیت آزار میرسونن حیوانات که پیغمبر خدا معن کرده. این موضوع بسیار مردم رعایت نمیکنه که باید از پیش چشم حیوانات دور بشود. که در امریکا هستن یا که در آسیا هستن میکنی جای مخصوص هستن تاجرها میفروشن، میره قصاب خاص دارن کلا رو میگیرن گردن ذبح میکنن پیش حیوانات. این کار معنی است، این کار ممکن نیست که پیغمبر خدا فرمودن که ان الله كتب الاحسان على كل شيء. الله سبحانه و تعالی احسان نیکوکاری را، دلسوزی را برای همه چیز تمام چیز امر دستور کردن. یعنی تا حتی نسبت حیوان ها انسان باید رحم دیل باشد، مهربان باید باشد. اذیت آزار حیوان نرسونن. تا حتی همون انسان قربانیش باید حرمت، اما گوه گوسفندش را حرمت احترامش کنه، یعنی که گوشتش نمونه، سیرش کنه، آبش بتیه. اذیت به خاطر الله است، چون که این قربانی به خاطر الله در راه خدا قربانی میشود که الله سبحانه و تعالی قربانی
از شعائری، از رسومی، از علائم دین خدا است. هر کس که حرمت کنه نگه این از یعنی وابسته این نشانگر و بیانگری داشتن ایمان صحیح قبل همین انسان است که الله سبحانه و تعالی فرمود که و من یعظم شعائر الله فانها من تقوی القلوب. هر کس شعائر خدا را یعنی که رسم‌های دین الله سبحانه و تعالی، برنامه‌های الله سبحانه و تعالی را، نشانه‌های دین الله سبحانه و تعالی همه احترام کند، این چه نشانه تقوی انسان است. که زمانی که انسان که تقوا داشته باشد، ایمان صحیح درست داشته باشد، ذبیحه‌اش قربانیش خشوع میکنه، خشوع عرف میتکه میتید، فردی میکنه، اذیت آزار نمیرسونه. وقتی ذبح میکنه در چشم دیگر حیوان ذبحش نمیکنه. ان الله كتب احسان على كل شيء. خداوند احسان نیکوکاری بر تمام چیز خداوند امر دست قرار داد، فرض گردانید. فاذا قتلتم فاحسنوا قتل و اذا ذبحتم فاحسنوا الذبح. زمانی که شما قتل میکنید بهترین با بهترین روش قتل بکنید. زمانی که شما ذبح میکنید حیوان را با بهترین روش ذبح کنید. انسان باید کورچش بسیار خوب تیز بکنه تا حیوان اذیت آزار نرد. در یک بار بسم الله کردن شاهراشا بزنه، اذیت آزار نرسونه. که پیغمبر خدا فرمودن که ولیحدی احدکم شفرته ولیفرح ذبیحته. یعنی کورچه تو بسیار خوب تیز کنه تا حیوان را اذیت آزار نرسونه. وقتی که انسان قربانی کرد در آخر، اگر از طرف دیگر کس مأمور باشد باید بگه که هذا من فلان، این قربانی دعا میکنه پروردگار این قربانی را از طرف فلان کس قبول کنه. اگر از طرف خودش باشد باید دعا بکنه خداوندا. چقدر که پیغمبر ما علیه السلام بعد قربانی دعا کردن گفتن که اولش بسم الله الله اکبر اللهم هذا عني وعلم يضحي من امتی. خداوند این یعنی از من و عائله‌ام و از طرف تمام کسان امت است که یعنی قدر توان نداشتند یعنی قبول بکن. هذا لك وعنك. خداوند این از توست و برای خاص برای توست. یعنی که دعا کردن پیامبر ما اسلام. پس ما و شما بعد از